سلام، گلنز چنل امروز به سراغ دریاچه ادر اومده، جایی در میانه آلمان در ایالت هسن که طبیعتاً به خاطر مناظر زیباش و این جنگل‌های سرسبز اطراف این دریاچه بسیار معروفه و جای محبوبیه برای گذراندن تعطیلات یا یک آخر هفته. اما اومدن ما به اینجا بهانه‌ای شده تا در مورد این سد صحبت بکنیم، این سدی که بر روی این رودخانه بنا شده و باعث شده که این دریاچه درست بشه. این سد در دو برهه تاریخی داستان جالبی داره، یک زمانی که ساخته شده و دوم زمانی که تلاش شده که تخریب بشه در طی جنگ جهانی دوم. و ما اینجا هستیم تا همین مناظر زیبا رو شما نشون بدیم و همین دو قصه جالب رو برای شما تعریف کنیم. ادرتال شپرقه یا سد دریاچه ادر بیش از 100 سال قدمت داره و به اون آخرین اثر عظیم زمان قیصر هم میگن، در واقع آخرین دایناسور بازمانده از زمان امپراتور آلمان. نکته جالب توجه در مورد ساخت این سد مدت زمان کوتاهیه که ساخته شده، از 1908 تا 1914 تقریبا 6 سال طول کشید که این سد ساخته بشه و توی پروسه ساختش نزدیک 7.5 میلیون مارک طلا خزینه شد و از اون طرف هم نزدیک 300,000 متر مکعب سنگ معدن استفاده شد برای ساخت این سد. اولین نکته مهمی که باید اشاره بکنیم در مورد این سد همون ساخته شدن این سد در هولوش سال 1902 3 و 4. توی اون زمان خود ساختن چنین سازه عظیمی با بیش از 300,000 تن سنگ یک کار شگفت‌انگیز بود و در واقع از باب تکنولوژی، از باب لوجستیک و منابع انسانی و پولی که باید هزینه میشه تا این سد ساخته بشه تا اون لحظه پروژه کم نظیری بود و این نکته در واقع توی اون سالها جالب توجهه. یک جورای قدرت نمایی قیصر بوده برای نشون دادن قدرتش در انجام پروژه های بزرگ. طبعاً مثل هر سد دیگه‌ای در زمان ساختش یک سری آدم‌هایی که تو این محدوده ساکن بودن مجبور بودن که محل زندگیشون رو ترک بکنن. 2 روستا به طور مشخص در این محدوده کلاً تخلیه شد، به اونها غرامت پرداخت شد و توی ارتفاعات بهشون زمین‌هایی واگذار شد که دوباره خونه‌شون رو بسازن. یک سازه‌ای از یکی از این روستاهای قدیمی الان در وسط دریاچه هست که در زمانهایی که دریاچه کم آب میشه این سازه از زیر آب بیرون میاد و اینجا به اسم آتلانتیس ادرزه معروفه، در واقع اشاره داره به آتلانتیس، شهر گم شده در زیر دریا. نکته دومی که در مورد این سد باید بهش اشاره بکنیم داستانی که تو سال 1943 اتفاق افتاد. اساساً در زمانه جنگ حمله کردن به زیرساخت‌های یک کشور متخاصم یک چیز طبیعیه، اما در اون زمان سدها و سازه‌های آلمانی جزو سازه‌های تخریب ناپذیر بودن و اساساً کسی فکرشو نمی‌کرد که با تکنولوژی اون زمان و بمب‌های اون زمان بشه چنین سازه عظیمی رو
تخریب کرد. به خاطر همین بریتانیایی ها به طور مشخص سرمایه گذاری کردن، وقت گذاشتن و 2 نوع بمب خاص طراحی کردن که برای چنین سازه بزرگی مؤثر واقع بشه و اونها رو در 16 و 17 می 1943 برای اولین بار تست کردن. زمانی که هواپیماهای انگلیسی به این منطقه رسیدن 3 بمب پرتاب کردند که 2 بمب اول تقریبا تاثیر زیادی نداشت به این دلیل که به طور مستقیم به سد برخورد نکرد، اما بمب سوم یک سوراخ بسیار عظیم در بدنه سد درست کرد و به همراه یک موج جزر بسیار بزرگ که اون بمب نشون داد که تکنولوژی جدید انگلیسی ها کارگره و به افسانه تخریب ناپذیر بودن سدهای آلمانی پایان داد. زمانی که بمب انگلیسی ها به سد برخورد کرد تقریبا یک سوراخ در اندازه 23 در 70 متر در بدنه سد درست کرد و این باعث شد که در اثر موج ایجاد شده در ابتدا آبی به دره سرازیر بشه و بعدا از طریق خود سوراخ نزدیک 160 میلیون متر مکعب آب به سمت دره پشت سد سرازیر بشه و این عملاً یک حجم عظیمی آب رو به سمت زمین‌های پایین دستی سد سرازیر کرد و باعث تخریب ساختمان‌ها، زیرساخت‌ها و طبیعتاً قربانی شدن آدم‌های زیادی شد. از لحاظ اعداد چیزی که ذکر شده 68 نفر توی این سیل قربانی شدن، اما نکته مهم این بود که یه سری صنایع نظامی که در واقع صنایع پایه نظامی بودن در پایین دست این سد وجود داشتن که از طریق این سیل و از طریق این حمله بهشون ضربات مهلکی وارد شد و تقریبا از کار افتاد. احتمالاً برای اینکه الان بتونیم تشخیص بدیم کدوم نقطه دقیقاً اون بمب سوم به سد اصابت کرد و چقدر تخریب به همراه داشت، میتونیم تو بدنه سد ببینیم که در قسمت میانیش در بعضی جاها یک حفره مانندی وجود داره، اما در میانه سد به طور ناگهانی دیگه اون حفره ها وجود نداره. دقیقاً این نقطه‌ای بود که بمب انگلیسی ها اصابت کرد و اون سوراخ با اون ابعاد 70 در 23 متریش که بهتون گفتم در این نقطه بود که ایجاد شد و همینجور که میبینید یک مقدار با کمی دقت محل بازسازی مشخصه. از بین رفتن خود سد یک بخش این داستانه. نکته دوم عکس‌العمل هیتلر به این تخریب و این حمله است. در واقع یک وجهه مهمی از اون وجهه بزرگ و شکست ناپذیر آلمان و ارتش هیتلری نابود شده بود و الان باید یک عکس‌العملی در مقابل این اتفاق تدارک دیده میشد تا بتونه در واقع یه جورایی اون غرور از دست رفته رو و اون شهرت صدمه دیده شده رو برگردونه.
اگر تا اینجا با ما همراه بودین میخوام ازتون خواهش بکنم که حتما گلنز چنل رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید و نظراتتون رو برامون بنویسید. نظرات شما برای ادامه راهمون خیلی مهمه. بازسازی این سد برای هیتلر جنبه حیثیتی پیدا کرده بود. به خاطر همین شخصی رو منصوب کرد تا مستقیم به خودش گزارش بده و این شخص با تدارک دیدن 2000 زندانی که محکوم به کار اجباری بودن و منتقل کردنشون به این منطقه بازسازی رو در مدت 4 ماه انجام داد. یعنی خسارت بسیار عظیمی که به سد وارد شده بود تنها در طی 4 ماه به طور کامل بازسازی شد و سد بلافاصله آبگیری شد و به این وسیله هیتلر تلاش کرد، تا چه حد نتیجه بخش بود نمیدونیم، اما تلاش کرد که حیثیت خودش رو در واقع بازسازی بکنه. البته در پایین این سد 2 یادمان یا 2 لوح یادبود وجود داره. اول به یاد قربانیان، به یاد اون 68 نفری که طی حادثه بمباران در واقع از دنیا رفتن و کشته شدن، و دوم به یاد 2000 کارگر یا زندانی که محکوم به کار اجباری بودن و اونها طی فشار خیلی شدیدی طی 4 ماه این سد رو مجددا بازسازی کردن. در بین سالهای 91 تا 94 به طور کامل این سد مورد بررسی قرار گرفت و دوباره یک نقشه بازسازی کامل براش ریخته شد و مجددا به طور کامل بازسازی شد و در سال 94 زمانی که مجددا برای آبگیری آماده شد و میخواستن که افتتاحش بکنن، با یک جشن بسیار بزرگی در این منطقه همراه بود که عملاً مقارن بود با جشن 80 سالگی ساخته شدن این سد و در اون جشن اعلام شد که در طی این پروسه بازسازی عمر این سد مجددا برای بین 80 تا 100 سال آینده تضمین شده و این به این معنیه که این سد رو ما مجددا حدود 80 یا 90 سال آینده در این مکان خواهیم دید و به همین شکل حفظ خواهد شد. گلنز چنل به کناره دریاچه ادر اومد تا زیبایی‌های این منطقه و این دریاچه رو به شما نشون بده و همچنین 2 داستان جذاب یا 2 نکته جذاب در مورد تاریخچه این سد رو براتون تعریف کنه. ممنونم که با ما همراه بودین. امیدوارم که این قسمت مورد توجهتون قرار گرفته باشه و در قسمت‌های بعد هم شما رو همراه خودمون داشته باشیم. خدا نگهدار.